ساعت چنده؟ دکتر این کاری زیاد میکنم اون سال بیرون بودی ما جا اون اندایی تر داشت واقعا فضایی بریم میشینه روی ما شاوری چه بیار شاوری بابا در سمت تو هم اسم بعد من هستی بکنیم از اون بمیسرم من شیکول دوستی
یعنی یک به
منم میام دختر باشه من
شخصی مادرشه آرشا بنیامین آبی شلوار مخملو 105 مخملو 105 خانم 250,000 استخاره نداره فکر کردن نداره یادو بدی هدیه بدی بیاد زده